این عکس اشلیه. در این عکس همراه با خواهرش و مادرشون استیسی هستند که نه تنها مادرشون که حتی بهترین دوستشونه. صورتای خندون یک خانواده متحد، اما در عین حال در پشت این عکس یک چیزی پنهانه، چیزی رازآلود و اونقدر آزاردهنده و پیچیده که اگر یک فیلم بود اون رو باید اثر یکی از فیلمنامه نویسان و کارگردانان ژانر فانتزی تخیلی مینامیدن. فرض بکنیم که بعد از یک شب پر از خنده و آروم و آسوده، صبح روز بعد اشلی دیگه از خواب بیدار نمیشه. توی تختش لای پتوها پیچیده شده و داره با مرگ دست و پنجه نرم میکنه. در کنار تختش روی میز تحریر یک نامه وجود داره که توی اون با امضای اشلی نوشته شده که اون مسئول قتل 2 نفره که یکی از اونها پدرشه. سلام دوستان، من الی هستم. امروز اومدم با یک پرونده دیگه که با هم دیگه کنکاشو بررسیش کنیم. خیلی دوست دارم که یک لیوان چای بریزید، همون جور که پرونده رو بررسی میکنیم با هم دیگه چای بخوریم. پس لیوانای چایتون رو بریزید، راحت بشینید، چون در شرف ورود به ذهن یک قاتل سریالی هستیم. قبل از هر چیز ازتون میخوام که لطفاً و حتماً کانال رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بگذارید و برای دوستاتون و کسایی که به این ژانر علاقه دارن بفرستید. خب به ویتسپورت خوش اومدید. در کایوگا کانتی در منطقه شمال شرقی ایالات متحده هستیم، در نیویورک. در یک جامعه کوچیک متشکل از 1800 نفر جمعیت در یک شهر آروم هستیم، مکان کلاسیک امریکایی برای بزرگ کردن فرزندان. صف طولانی خونه‌های منظم، خونه‌های ویلایی با حیاط‌های خوشگل آراسته و گهگاهی هم یک حلقه بسکتبال بالای در گاراژ. زندگی کلاسیک امریکایی. اینجا جاییه که اشلی 11 ساله زندگی میکنه، همراه با خواهرش بری، مادرش استیسی و پدرش مایکل. مثل خیلی از خانواده‌های کلاسیک امریکایی. استیسی دانیلز، مادر اشلی و پدر اون مایکل والاس در سال 1985 وقتی که فقط 17 سال داشتند، هنوز به دبیرستان میرفتند، با هم آشنا میشن و وارد رابطه میشن. این زوج بعد از دبیرستان ازدواج کردند، بلافاصله بعد از فارغ التحصیلی، و در سال 1988 صاحب اولین فرزندشون یعنی اشلی شدند. یعنی این زوج از اون جمله زوجهایی بودند که بلافاصله بعد از اینکه نفر اول رو میشناسند باهاش وارد رابطه میشن و ازدواج میکنند و روابط دیگه‌ای خارج از ازدواج و قبل از ازدواج نداشتند. به نظر من خیلی بده که همون تو اوج نوجوانی با اولین کسی که میبینی ازدواج کنی، ولی خب این نظر منه. استیسی در یک شرکت اعزام آمبولانس کار پیدا میکنه. مسئول دریافت پیام‌های اضطراری و اعزام آمبولانس و سایر کمک‌های پزشکی به محل حادثه بود. مایکل در فاصله 20 کیلومتری از خونه شغل مکانیکی رو انجام میده. اون یک پدر دوست داشتنیه و صبح زود حدود ساعت 7:30 صبح به سر کار میره و شب دیر وقت برمیگرده. با وجود اینکه تمام طول روز رو کار میکرد، اما خانواده پول کمی داشتند و فقیر بودند. مایکل همونجور که گفتم پدر خوبی بود، اما وقتی که شبها دیر وقت به خونه برمیگشت دیگه زمان این رو نداشت که با بچه‌هاش وقت بگذرونه و باهاشون بازی کنه. از این روی بود که دخترانش با استیسی یعنی مادرشون رابطه محکم‌تری داشتند. تمام اوقاتشون رو با هم می‌گذروندند و کم کم از حالت مادر و دختر به حالت بهترین دوست‌های هم تبدیل میشن. اما یک روز اتفاقی میفته که آرامش این خانواده رو به هم میزنه. خانم استیسی دیگه عاشق شوهرش نبود. البته اونها با هم دعوا نمی‌کردند. همه چیز در سکوت و بدون کلام پیش میرفت. اما در این سکوت ها مشخص بود که یک چیزی خراب شده و دیگه قابل ترمیم نیست. استیسی اغلب اوقاتش رو بدون مایکل میگذروند. خیلی دوست داشت که مایکل خارج از خونه باشه و وقتی که مایکل شبها به خونه برمیگشت حال خوبی نداشت وقتی اون رو میدید.
فقط منتظر بهترین زمان بود که بتونه مسئله پیش اومده رو به مایکل بگه و بهش بگه که باید همدیگر رو ترک کنند. فقط منتظر یک زمان مناسب بود. از طرفی نگران دخترهاش هم بود. اونها سنشون کم بود و نمیخواست بهشون آسیب‌های جبران ناپذیر بزنه. به هر حال در این بین کریسمس هم از راه میرسه. این خانواده مثل تمام خانواده‌های مسیحی دیگه درخت کاج میذارن، تزیینش میکنند، شومینه روشن، یک محیط گرم و کادوها زیر درخت کریسمس. دخترها خیلی خوشحال بودن. بهترین زمان سال بود براشون و مادرشون استیسی نمیخواست این بهترین زمان سال رو برای اشلی و بری با این خبر بد خراب کنه. پس تصمیم میگیره که همه چیز رو برای سال 2000 به تعویق بندازه. عدد 2000 عدد مناسب و کاملی بود برای شروع یک زندگی جدید. اما اشلی از رفتار مادرش متوجه شده که یک چیزی درست پیش نمیره. مادرش دیگه اون مادر پر جنب و جوش همیشگی نبود. دیگه به ندرت لبخند میزد. به نسبت دخترهاش خیلی راحت تحریک میشد، خیلی راحت عصبانی میشد و به سختی با پدرشون صحبت میکرد. حتی وقتی مایکل شبها به خونه برمیگشت به سختی بهش سلام میکرد. اشلی خیلی نگران مادرشه. بری یعنی خواهر اشلی رابطه نزدیکتری با پدرشون داره، اما اشلی به جبران این قضیه رابطه نزدیکتری با مادرشون داره. اشلی ته دلش دوست نداشت که مادرشون بابت پدرشون غصه دار و سرد باشه. به هر حال روز قبل از کریسمس فرا میرسه، یعنی ناهار کریسمس سال 1999. قبل از کریسمس یعنی 24 دسامبر مایکل به شدت سرما میخوره. یک سرماخوردگی ساده مثل یک آنفلانزای معمولی. انقدر حالش بد بود که نمیتونست از توی تخت بلند بشه و حتی چند قدم به سمت دستشویی برداره. با اینکه مایک مرد قوی بنی و قد بلند و درشتی بود، انگار که این آنفلانزا نمیخواست رهاش کنه. اما به هر حال به نظر نمیرسید که چیز مهمی باشه. پزشکی که اون رو توی خونه ویزیت میکرد بهش میگه که عفونت گوش و بینی داره و فقط باید خودش رو گرم نگه داره و استراحت کنه. اما چیزی که مایکل و پزشکش نمیدونستند این بود که کسی داره ذره ذره مایکل رو مسموم میکنه. مسموم شدن با دوزهای خیلی کوچولو، میکرودوزهای کوچیک کوچیک در وعده‌های صبحانه، نهار و شام. اما بدن مایک دیگه کشش نداشت. روز 24 دسامبر مایکل به سختی از توی تخت بیرون میاد تا خودش رو به سر میز شام برسونه. مادر و خواهرش هم برای گذروندن کریسمس به خونه اونها اومدند. مایکل به سختی خودش رو تمیز میکنه، دوش میگیره، موهاشو مرتب میکنه و سر میز میره. اما مایکل تغییر کرده. تو چشم مادر و خواهرش یه آدم دیگه سر میز نشسته. بدنش متورمه، برای حرکت کردن بیش از حد تقلا میکنه و برای حرف زدن زیادی کنده و تمام سر و صورتش قرمز شده. ژانویه سال 2000 آغاز شده، سال جدیده، اما هیچ چیزی توی خانواده تغییر نکرده. روزها میگذره و حال مایکل بد و بدتر میشه. یک روز اوایل ژانویه که برف اومده و اشلی داره از مدرسه به خونه برمیگرده، توی خیابونها برف آب شده، پر از چاله ها و گودال های آب تیره همه جا رو فرا گرفت و اشلی داره از روشون بپر میکنه. وارد خونه میشه و میبینه پدرش روی کاناپه دراز کشیده، طبق معمول 3 هفته اخیر که دیگه سر کار نمیره و همیشه توی خونه بستریه. وقتی نزدیک پدرش میشه متوجه میشه که بالاخره دیگه نفس نمیکشه. اینجاست که با فوریت‌های پزشکی تماس میگیرند و مایکل به بیمارستان منتقل میشه. I remember I was standing right behind her and when I looked in my dad's feet were this purple color. اما هیچ کاری از دستشون برای مایکل بر نمیاد و در طی مدت کوتاهی مایکل والاس از دنیا میره. در گزارش پزشکی قانونی نوشته که مایکل به علت حمله قلبی از دنیا رفته. اما خواهر مایکل به این قضیه خیلی مشکوک بود. چندین بار از استیسی درخواست کرد که کالبد شکافی انجام بشه، اما استیسی اصرار میکرد که گزارش پزشک درسته. در واقع سال 2000 اونطور که دختر انتظارش رو داشتن پیش نمیره. انتظار داشتن سال شادی داشته باشند، اما بلافاصله مرگ پدرشون رو تجربه کردند.
استیسی والاس حالا بیوه شده. بیمه عمر همسرش با مبلغ $55,000 به اون میرسه. این پول رو در 2 ماه آینده صرف بازسازی و تعمیرات خونه میکنه و با اضافه پول با دختراش به دیزنیلند میره. میخواسته که دخترها رو از حال و هوای بد مرگ پدرشون دور بکنه، پس این سفر تفریحاتی رو ترتیب میده و خودش هم حالش بهتر بوده. اشلی مادرش رو میدیده که یک بار دیگه به زن جذابی که بود تبدیل شده، که لبخند میزنه، شوخی میکنه و دوباره جوون شده و همین تحول مادرشون باعث میشه که دخترها راحت‌تر با مرگ پدرشون کنار بیان. ماه آگوست سال 2001 آقای دیوید کاستور از یک ازدواج طولانی مدت بیرون اومده. 3 ساله که طلاق گرفته، 53 سالشه. از زمانی که به کالج میرفته با همسرش آشنا شده و توی رابطه بودند و حالا بعد از این همه سال میخواد که دوباره زندگی بکنه. پس ماشینای اسپورت میخره، سفرهای تفریحاتی میره، رستورانای گرون قیمت، زنای متفاوت و حتی یک قایق هم برای خودش میخره، یک قایق بادبانی که ویکندا با دوستاش برن و تفریح کنند. اون سهامدار یک شرکت نصب و تعمیر دستگاه‌های تهویه هواست. این بیزنس روز به روز گسترده و گسترده تر میشه و هر سال برای اون پول بیشتری به ارمغان میاره. تنها چیزی که دیوید توی زندگی جدیدش نیاز داشت یک زن جدی بود. زنی که علایقش باهاش مشترک باشه و احساساتش رو بفهمه. زنی که به خاطر خودش دیوید رو بخواد، نه به خاطر پولش. من توی این بازه فکر میکنم که بعضی وقتا بعضی از مردای ثروتمند انتظارای خیلی بیجا و زیادی از بعضی از خانوم ها دارند. این جمله کلیشه‌ایه که منو به خاطر خودم بخوانم پولم. خیلی جمله عجیبیه بچه‌ها. پس وقتی در یکی از همین شب نشینی ها با خانوم استیسی والاس آشنا میشه، متقاعد میشه که این خانوم که مادر جذاب 2 دختر کوچولوی فرشته است، زن درست زندگیشه و باید باهاش وارد رابطه بشه. 2 ساله که دیوید و استیسی با هم رابطه دارند. دیوید روز به روز بیشتر عاشق استیسی میشه و خیلی رابطه خوبی دارند. دیوید کم کم داره متقاعد میشه که باید با استیسی ازدواج کنه، برای اینکه هیچ وقت رفتار بدی از اون ندیده. این میشه که در جشن میانه آگوست، یعنی 15 آگوست، تصمیم میگیره که از استیسی خواستگاری کنه و بهش درخواست میده و خیلی زود هم ازدواج میکنند و این ازدواج برای خیلیا از دور اطرافیانشون یک شوک بزرگ به حساب میومده. اونها هیچ وقت رابطه خودشون رو توی تمام این سالها، این 2 سال علنی نکرده بودند و فقط ویکندا همدیگر رو ملاقات میکردن و میرفتن قایق سواری. اینطوری میشه که در جشن ازدواجشون هیچ کدوم از اقوام دیوید، حتی پسر دیوید، از ازدواج قبلیش یعنی دیوید جونیور دعوت نشده بودند و استیسی والاس به سرعت به استیسی کاستور تبدیل میشه. همراه با بچه هاش به سرعت به لیورپول، جایی که دیوید زندگی میکرد، به خونه دیوید نقل مکان میکنه و زندگی جدیدشون رو آغاز میکنند. ماه‌های اول واقعاً زوج استثنایی، زوج پرفکتی که هر کسی دوست داره جاشون باشه بودند. برای دخترها، برای اشلی و بری خیلی سخت بوده پذیرش دیوید. نمیخواستند هیچ مرد دیگه‌ای رو جای پدرشون ببینند. هنوز غم از دست دادن مایکل در قلبشون سنگینی میکرد. اما کم کم این دیوار بی‌اعتمادی بین بری و دیوید میشکنه. بری شروع میکنه به تحسین کردن دیوید، به روحیه اون، به جنگندگی اون، به پندن درس هایی که راجع به زندگی و فرار نکردن از مشکلات میداده به بری و بری هر چقدر که به دیوید بیشتر علاقه‌مند میشده، مادرشون استیسی بیشتر از دیوید فاصله میگرفته. اون لبخندهای روز ازدواجشون و اون 2 ماه بعد از ازدواجشون و 2 سال قبل از ازدواجشون که یک زوج عالی به نظر می رسیدند، یک خاطره به نظر می رسید، چون روزمرگی باعث شده بود که ازدواجشون و رابطهشون فرسوده بشه. دیوید به این نتیجه می رسه که قبل از این حتی استیسی رو خوب نمی شناخته، چون فقط ویکندا روی قایق همدیگر رو می دیدن و هیچ وقت طولانی مدت با هم زندگی نکرده بودن. If you could see the smile on his face at my graduation party, it's just like he's like a proud father. فقط 14 ماه از ازدواجشون گذشته که دیوید و استیسی دیگه اون زوج روی قایق که شامپاین باز می‌کردند نیستند. اینجوری میشه که در 22 آگوست سال 2005 دفتر مرکزی کلانتری در نیویورک
این تماس ناراحت کننده رو دریافت میکنه. Police communications, can I help you? My name is Stacy Castor. My husband has locked himself in our bedroom for the last day. I'm just getting a little concerned because I haven't talked to him since 5 o'clock in the morning on Sunday when he locked me out of the bedroom. استیسی برای اپراتور تعریف میکنه که اون و دیوید عصر روز قبل با همدیگه یه دعوای کوچیکی کردند. این میشه که از اون لحظه دیوید خودش رو با یک بطری ویسکی داخل اتاق خوابش حبس میکنه، در رو قفل میکنه و بعد از اون هر چقدر استیسی بهش التماس میکنه که بذاره وارد اتاق بشه، دیوید از اتاق بیرون نمیاد. استیسی کم کم نگران شده چون دیوید دیگه جوابش رو نمیده. Has he ever mentioned hurting himself or harming himself or? Friday night when we were arguing, he told me to get out, take my kids and get out. I could leave, and then 5 minutes later he said if I left he would make me sorry. I would be sorry if I ever left him. Okay, don't cry. We're going to check on him, make sure he's okay. Maybe he's depressed. Are you guys going through something right now? Well, his father died a month ago, and he's been kind of weird acting the last month. پس اپراتور پلیس یک ماشین پلیس بلافاصله به خونه کاستورها میفرسته. زمانی که مامورین کلانتری در اتاق خواب دیوید رو میشکنند، متوجه میشن که دیوید به صورت روی تختش دراز کشیده، کاملا برهنه و یک بطری ویسکی، همون بطری که با خودش به اتاق خواب برده بود، روی میز کنار دستشه و یک لیوان کوچیک از یک ماده سبز روشن، یک ماده عجیب، کنار بطری ویسکی قرار داره. یکم که اتاق رو بهتر میگردند، زیر تخت یک بطری پلاستیکی نیمه خالی ضد یخ ماشین پیدا میکنند که زیر تخت افتاده. پس پزشکی قانونی بلافاصله در صحنه عامل مرگ دیوید رو ضد یخ اعلام میکنه. اونها فرض رو بر این میگذارند که دیوید بعد از دعوا و بعد از مست کردن بیش از حد دوز قابل توجهی از ماده ضد یخ رو نوشیده و دست به خودکشی عمدی زده. زمان کنترل منزل اونها بعد از مرگ دیوید، کلانتری که اونجا بود به نام کلانتر مارلی داشته آشپزخونه رو چک می‌کرده و داخل آشپزخونه متوجه سطل زباله آشپزخونه میشه که داخلش پسمانده‌های غذای اون روز ریخته شده بود. پسمانده‌های غذایی که مثل بوقلمون بود. داخل قسمت مرکزی گوشت یک رنگ خاصی به خودش گرفته بود، یک رنگ سبز روشن، انگار که اون گوشت به یک ماده آغشته شده بود. پس بدن دیوید به سردخونه منتقل میشه و از استیسی میخوان که به اداره پلیس بره برای پاره‌ای از توضیحات. اشلی واقعا احساس بدی داره. بعد از اینکه پدر خودش رو از دست داد، پدر خوندش رو هم به یک دلیل نامعقول، خوردن ضد یخ، از دست داده. بعد از اینکه پدرش مایکل رو از دست داد، حالا پدرخونده خودش رو هم به یک دلیل نامعقول، به دلیل نوشیدن ضد یخ از دست داده بود. پس در لایه‌هایی از افسردگی و گمگشتگی احساسی فرو میره. ولی همچنان مادرش استیسی رو تحسین میکرده که چطور میتونه تو این موقعیت سخت همچنان رو پا باشه و دختراش رو هم به جلو هل بده. 10 روز بعد از باز شدن وصیت‌نامه دیوید، مشخص میشه که دیوید تمام اموالش رو برای استیسی گذاشته و هیچ چیز برای پسرش از ازدواج قبلی یعنی دیوید جونیور باقی نذاشته. اموالش از جمله خونه‌هاش، شرکتش، 3 ماشین اسپورتش و حتی قایق بادبونیش رو برای استیسی گذاشته. My first feelings on that were my father really did not like me. استیسی بلافاصله از اون خونه نقل مکان میکنه و یک ویلای نسبتاً مجلل رو برای خودش و دخترها اجاره میکنه. یعنی حالا اگر ما بودیم، زن قبلیش میومد کله زن فعلیش رو میکند. اصلا هیچی برای نه پسرش به جا گذاشته نه برای همسر قبلیش. حالا پسرش باز یه چیزی. واقعا چطوری سکوت کرده؟ این همه اموال رسیده مثلا به یک زنی که فقط 2 سال با دیوید زندگی کرده. واقعا اگر ایران بود سر این قضیه یک قتل دیگه اتفاق میافتاد. استیسی شروع میکنه به سفر رفتن و کارهای پرخرج کردن. البته برای دختراش اشلی و بری هم مبلغ قابل توجهی رو خرج میکرده. در مارس سال 2006 یعنی 1 سال بعد از مرگ دیوید، کاراگاه سپینلی که اول در کنتاکی کار میکرده، بعد در دنور و حالا هم در ایستگاه پلیس لیورپول، ازش خواسته میشه که گزارش‌های پزشکی قانونی رو تایید کنه و تمام شواهد و مدارک و کل پرونده دیوید رو بایگانی بکنه. اما برای کاراگاه سپینلی
این قضیه هنوز باز بوده، چون با خوندن اون پرونده ها متوجه میشه که یک سری پسمانده بوقلمون در آشپزخونه پیدا شده که حاوی مایع سبز رنگ بودند و اینجاست که از آزمایشگاه میخواد که روی بطری پلاستیکی که زیر تخت دیوید پیدا کردند آزمایش DNA انجام بده. روی دسته و تمام حجم بطری پلاستیکی اثر انگشت خود دیوید دیده میشد، اما 3 اثر انگشت در جای جای اون بطری دیده میشد که متعلق به دیوید نبود، بلکه متعلق به استیسی بود. At that singular point right there, my thought processes go from probable suicide to almost certainly a homicide. درسته که 3 اثر انگشت از استیسی که توی همون خونه زندگی میکرد مدرک محکمه پسندی نیست، اما کاراگاه اسپینلی تصمیم میگیره که یک بار دیگه پرونده رو باز کنه و نقطه به نقطه و خط به خط تمام شواهد و مدارک رو دنبال کنه. همه چیز از اول. در قدم اول به تماسی که استیسی در شب حادثه به 911 گرفته بود گوش میده، چون تماس رو ضبط کرده بودند. در تماس متوجه تناقض میشه. استیسی پشت گوشی گفته بود که دیوید مست کرده، الکل زیادی با خودش توی اتاق برده، اما تو گزارش کالبد شکافی مشخص شده بود که در خون دیوید هیچ الکلی وجود نداشته و این با گفته های استیسی در تناقض بود. یک افسر پلیس دیگه به نام آقای فریتز پاتریک همراه با کاراگاه اسپینلی تصمیم میگیرند که فرضیه های جدید برای مرگ دیوید بدند. اولین فرض اونها این بوده که این حادثه یک خودکشی نبوده، بلکه کار استیسی بوده. اما برای ثبت این نظریه‌شون احتیاج به شواهد بیشتری داشتند. در 7 سپتامبر سال 2006 2 ساله که از مرگ دیوید میگذره، اما استیسی به دفتر کلانتر احضار میشه تا برای بار دوم با کاراگاهان صحبت کنه. بازپرس پرونده با توافق دادستان منطقه دستور نبش قبر همسر اول استیسی یعنی مایکل والاس رو میده. اونها مدت‌ها بود که مزار مایکل و دیوید رو زیر نظر داشتن، چون به خواسته استیسی هر دو رو در یک قطعه و کنار هم دفن کرده بودند و متوجه شدند که اگر واقعا استیسی حتی برای یک کدوم از اینها احساساتی داشت باید سر مزار اونها میرفت، اما استیسی حتی یک بار هم سر مزار هیچ کدومشون نرفته بود و به استیسی در ایستگاه پلیس میگن که بعد از نبش قبر و کالبد شکافی بدن همسر اولش داخل بدن اون مایعی رو پیدا کردند که همسان مایعی که داخل بدن دیوید پیدا کردند، مایعی که فرض میشد خود دیوید برای خودکشی اون رو نوشیده. اما اگر اینطوره اون مایع داخل بدن مایکل چی کار میکنه؟ یعنی همسر اول. اون مایع هم چیزی نبوده به جز ضد یخ. با این حرف هایی که کاراگاه اسپینلی به استیسی میزنه، زنجیره یک سری اتفاقات خطرناک رو آزاد میکنه. استیسی خیلی گیج شده بوده. فکر میکرده که مظنون اصلی قتل 2 نفره. در 14 سپتامبر ایستگاه 911 با یک تماس تلفنی عجیب و غیر منتظره روبرو میشه. I need an ambulance. My daughter, I believe, has taken some pills. Is she conscious? Yes, she's normally. I'm leaning over her. Ashley, she's having trouble, I think. It sounds like there's something in her throat. Ashley. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, this is not happening. 2 ماشین پلیس میرسند به وینستون رود. میرن داخل خونه و میبینند که اشلی داخل اتاقش لای پتو پیچیده شده و حالش خیلی بده. در حال مرگ، اطراف چشمهاش سیاه شده و به سختی نفس میکشه. به شدت عرق کرده و مادرش استیسی کنار تخت زانو زده، دست دخترش رو توی دستش گرفته و خیلی نگران به نظر میرسه. روی میز کنار تخت اشلی یک بطری ودکا پیدا میکنند و یک قوطی خالی قرص. بری خواهر اشلی هم توی اتاقه و متوجه یک نامه در میز بغل تخت خواهرش میشه. Remember that I love you more than anything and I did it for you and for us. I couldn't let daddy be mean to you and me anymore. Please forgive me, mommy. Please don't hate me. نامه رو برمی‌داره، نشون کاراگاهان پلیس میده و داخل اون متوجه میشند که اشلی با امضای خودش به قتل پدرش و پدرخوندش یعنی دیوید
اعتراف کرده. یعنی جزئیات کامل قتل مایکل والاس و دیوید کاستور رو نوشته، جز به جز. خب این خیلی مسئله عجیب و وحشتناکیه. یک قاتل کوچولو توی خونه داشته باشید، کسی که مثل یک مرگ خاموش کم کم آدمای توی خونتون رو میکشه و حتی نمیتونید بهش مظنون باشید. اشلی، یک دختر آروم و معصوم. اگر اورژانس اون روز به خونه اونها نمی اومد، اشلی 100% از دنیا میرفت. ولی حالا برای ثابت کردن حال عمومیش اون رو در بیمارستان بستری میکنند. روی نامه‌ای که از خودش به جا گذاشته شروع میکنند به تحقیق بیشتر کردن. یک جزئیات عجیبی توی نامه اشلی هست. کارگاه اسپینلی فکر میکنه زمانی که پدر اشلی از دنیا رفت، اشلی فقط 11 سال داشت. نوشتن یک نقشه قتل اینقدر دقیق، اینقدر بیرحم و سنگدلانه، آیا برای یه دختر 11 ساله نرماله؟ کدوم دختر 11 ساله‌ای میتونه یک نقشه کامل رو اینقدر دقیق برنامه ریزی کنه و حتی بعد از برنامه ریزی اون رو به ثمر برسونه؟ اگر اشلی از دنیا میرفت، هیچ شواهدی نبود که خلاف چیزی که در نامه خودش نوشته رو ثابت کنه. اما بخت با کاراگاه اسپینلی یار بود و 4 روز بعد از اینکه اشلی حالش خیلی بد میشه، در اتاق 114 بیمارستان، وقتی که اشعه‌های خورشید روز 4 روی دیوارهای سفید بیمارستان میفته، اشلی هم چشمهاش رو باز میکنه. بعد از اینکه روزها بین مرگ و زندگی دست و پا زده، بالاخره به این دنیا برمیگرده. آزمایش هایی که روی اشلی انجام داده بودند نشون میداد که داروها و مسکنهای بالقوه کشنده‌ای داخل سیستم ایمنی بدن اشلی وجود داره که اگر فقط چند دقیقه دیرتر به بیمارستان میرسید از دنیا میرفت. نمیفهمیدند که چرا اشلی باید یک خودکشی اینقدر دردناک رو انتخاب کنه برای خودش، حتی اگر کارهایی که توی نامه نوشته بود رو انجام داده بود. به محض اینکه اشلی به هوش میاد، اطرافش رو نگاه میکنه. اولین چهره‌ای که میبینه چهره بهترین دوستش، مادرش استیسیه، و چهره دیگه چهره یک نگهبان کلانتریه. اشلی خیلی تعجب میکنه. وقتی پلیس ها باهاش صحبت میکنند، ازش میپرسند آخرین صحنه‌ای که دیدی چه صحنه‌ای بود؟ اشلی میگه آخرین صحناتی که یادمه اینه که تصمیم گرفتیم که با مادرم یک شب بیگ نایت، یک شب هنگوور انجام بدیم و مادرم برای من یک نوشیدنی الکلی درست کرد، کاری که قبل از اون هرگز انجام نمیداد چون اشلی سنش کم بود و بعد از اون هیچ چیز دیگه‌ای به خاطر نمیاره. تأکید کرد که اون نامه رو اون ننوشته. اما در این حین کاراگاه اسپینلی تیکه های پازل رو کنار هم گذاشته و یک توضیحی پیدا کرده. همه چیز از روز 12 سپتامبر شروع شد، وقتی که بالاخره مدرسه ها بازگشایی شده بودند، تعطیلات تابستون تموم شده بود و روز اولی بود که اشلی به مدرسه میرفت. بعد از اینکه مدت کمی از شروع کلاس درسشون میگذره، 2 نیروی پلیس به در کلاس اشلی میان و از معلمشون میخوان که با اشلی صحبت کنن. خب اشلی خیلی جا میخوره، خیلی خجالت میکشه جلوی بچه‌های دیگه. That I needed to go down to the office. He goes, I don't know if you've heard, but we have exhumed your father's body and we found antifreeze in his system. نیروهای پلیس به اشلی میگند مزار پدر اشلی رو نبش قبر کردند. کالبد شکافی اون نشون میده که مرگ اون یک حمله قلبی نبوده، که باید از اشلی یک سری سوال بپرسن. خب اشلی خیلی هول میشه، ولی قبل از اون با مادرش راجع به این قضیه صحبت کرده بود. Hello? Mommy, they came to my freaking school. They came to your school? Are you okay? I'm gonna be okay, but I'm really freaking out right now. Oh my God. That bastard came to your school. Do you want me to come and get you? No, I have to be here. All right, calm down and go back to class, all right? I love you. I love you too. مادرش استیسی به اشلی آمادگی این رو داده بود که ممکنه پلیس ها بیان و برای خانوادهشون مشکل ایجاد کنند. میخوان برای خانوادهشون پاپوش بدوزند و یک سری گناهانی که به اونها هیچ ربطی نداره رو به گردنشون بندازن. مادرش استیسی سعی میکرد به اشلی بفهمونه که پلیس ها آدم بده های این قصه هستند و اشلی باید نسبت به اونها بدبین باشه. در واقع همون روز اشلی از مدرسه به مادرش تماس میگیره و همونجور که گریه میکنه بهش میگه که دیدی اومدن توی مدرسه دنبال من، اومدن اینجا هم وضعیت منو خراب کنن.
همون شب وقتی که اشلی و مادرش توی خونه هستند، استیسی بهش میگه بیا امشب با هم یکم تفریح کنیم، یکم با هم الکل بنوشیم و یک لیوان ودکا براش میریزه. اشلی هم مسلماً قبول میکنه، چون قبل از اون هرگز الکل ننوشیده بود. از اون گذشته احساس میکرد که خب بالغ شده، کدوم بچه‌ایه که یک لیوان الکل رو از دست مادر و پدرش نگیره. احساس میکرد که بالاخره اون رو به جمعشون راه دادند. صبح روز بعد وقتی اشلی باید بیدار بشه و به مدرسه بره، خیلی سردرد بدی داره، خماری بدی داره، اولین باره که الکل خورده. اما با همه این اوصاف به مدرسه میره، ولی خیلی دوست داشت که زود به خونه برگرده و استراحت کنه. وقتی از مدرسه به خونه برمیگرده، خودش رو روی تختش میندازه و سعی میکنه یکم بخوابه. بعد از اینکه از خواب بیدار میشه، عصر همون روز میبینه که مادرش کنار تختش زانو زده و داره زل نگاش میکنه. مادرش بهش میگه که بیا یک بار دیگه با هم هنگوور کنیم و با هم یکم ریلکس کنیم. اشلی میگه من هنوز از دیروز حالم بده، سرم درد میکنه، نمیتونم دیگه الکل بخورم. مادرش میگه اگر نمیتونی طعم الکل رو تحمل کنی، برات یه نی میارم، با نی بخور. اشلی هم میگه باشه، ولی فقط یک لیوان. و مادرش یه دونه نی میذاره توی ودکا و اشلی همه اون مایه رو یک نفس سر میکشه، با اینکه طعم بسیار قوی داشته. ولی اشلی دقیق نمیدونسته که ودکای قوی چه مزه‌ای باید داشته باشه. وقتی خواهر اشلی یعنی بری شب به خونه برمیگرده، میبینه که اشلی افتاده رو کاناپه و تکون نمیخوره. فکر میکنه که خب لابد دوباره مست کرده با مامان. هیچ کاری نمیکنه. ولی صبح روز بعد بری متوجه صداهای عجیبی از اتاق خواب خواهرش میشه. انگاری که یه نفر داشته به سختی خورخور میکرد و نفس میکشیده. بری میبینه که اشلی لای پتوها پیچیده شده، روی زمین کنار تختش پوشیده از تهوع خودشه و در یک حالت خلسه‌ای قرار داره. خیلی عرق کرده و انگار صدای هیچ کس رو نمیشنوه. یعنی اگر بری اون روز صبح به فکر خواهرش نمیافتاد و 10 دقیقه، فقط 10 دقیقه دیرتر به اتاق خواهرش میرسید، حتما اشلی از دنیا میرفت. 4 روز بعد وقتی که اشلی توی بیمارستان به هوش میاد، با دیدن چهره مادرش و به پلیس ها میگه که اون نامه رو ننوشته و این مادرش بوده که سعی کرده اون رو بکشه. پس بلافاصله حکم دستگیری استیسی کاستور صادر میشه. 13 ژانویه سال 2009، 1 سال از زمانی که استیسی سعی کرده دخترش اشلی رو بکشه میگذره. اشلی باید با واقعیت‌های تلخ جدیدی کنار می اومده. این که مادرش در طی تمام این سالها داخل خونشون داشته کارهای وحشتناکی انجام میداده و حالا تحت توجه ویرانگر و شدید افکار عمومی و رسانه‌ها هستند. استراتژی تیم دفاعی استیسی این بود که تمام قتل‌ها و جنایات رو به گردن اشلی بندازند، چون ازش یک نامه هم داشتند. اشلی، دختر شیطانی که پدر و پدرخوندش رو از بین میبره و بعد هم خودکشی میکنه. اشلی توی دادگاه اولین کسیه که بر علیه مادرش شهادت میده. براش خیلی سخت بوده. همونطور که گفتم مادرش بهترین دوستش هم بوده. شواهد علیه استیسی بسیار زیاده، از جمله نامه‌ای که نوشته شده. نامه‌ای که اشلی در اون به قتل اعتراف کرده در کامپیوتری که توی خونه توسط استیسی استفاده می شده نوشته شده. در ساعت 2:27 نامه کامل تایپ شده و فایلش بسته شده. در همون روز 12 سپتامبر، روزی که پلیس ها به مدرسه اشلی رفته بودند. اینطوری میشه که اصلا اشلی نمیتونست اون نامه رو بنویسه، برای اینکه اون روز اشلی توی مدرسه داشته با پلیس ها حرف میزده توی اون ساعت. یکی از آشنایان استیسی توی دادگاه حاضر میشه و علیه استیسی شهادت میده که به وعده مقداری پول به استیسی کمک کرده تا وصیت‌نامه دیوید یعنی همسر دومش رو دستکاری کنند و به عنوان ذینفع فقط اسم استیسی رو بگذارند. در وصیت‌نامه اصلی بخش عمده‌ای از ثروت دیوید به دیوید جونیور یعنی پسرش میرسید. در دادگاه مسمومیت با ضد یخ تایید شد برای اثری که روی کلیه این اجساد گذاشته بود ضد یخ توی کالبد شکافی. هم آقای والاس و هم آقای کاستور هر دو با ضد یخ کشته شده بودند. And I said, Stacy, there's 2 glasses on here. Can you tell me which glass it was that you recall bringing into the room when you gave him cranberry juice? And she looked at it and said, well, when I poured the antifreeze, and then she stopped and said, I mean the cranberry juice. Those of us that were watching the interview went, oh my God.
There was a Freudian slip that she couldn't control. We decided the next step would be to obtain wiretap on Stacy's phones. و انگیزه استیسی رو استفاده از بیمه عمر اموال همسرانش اعلام کردند. در پایان دادگاه استیسی گناهکار شناخته میشه. وقتی که حکم خانم استیسی رو میخوندند اون چشماش رو بسته بود و قیافه حق به جانبی به خودش گرفته بود. استیسی به جرم قتل درجه دوم برای آقای دیوید کاستور و اقدام به قتل برای دخترش اشلی گناهکار شناخته میشه. میدونم براتون جالبه که هیچکس قتل همسر اول استیسی رو در نظر نگرفت. درجه دوم برای آقای دیوید، این چه درجه دومیه؟ توی غذاش، توی بوقلمونش علنا ضد یخ ریخته با برنامه قبلی. نمیدونم این چه حکمیه که درجه دوم گرفته. برای تمام اتهاماتی که بهش وارد شده بود 54 سال حبس بهش میدند. جزئیات نگران کننده دیگه هم تو پرونده استیسی وجود داره. در سال 2002 فکر میکنند که ممکن استیسی پدر خودش رو هم به قتل رسونده باشه. خانواده همسر اول استیسی که اون رو از 17 سالگی میشناسند معتقدند که استیسی با آوردن یک قوطی نوشابه درباز برای پدرش اون رو مسموم کرده، چون اون زمان استیسی ذی‌نفع کل ارث پدریش بوده. اما شواهد کافی برای پرداختن به این نظریه وجود نداشت و به هر حال استیسی حالا در زندان بود. در صبح 11 ژوئن سال 2016 استیسی در سلول خودش مرده پیدا میشه. بعضی از گزارشات نوشتند که علت مرگ نامعلومه. بعضی دیگه نوشتند که بهش حمله قلبی دست داده. اشلی و بری حالا زندگی جدید رو شروع کردند و با تشکر از دوستان خانوادگیشون دارن جلو میرن. اشلی با تمام این بالا و پایین ها و احساسات مختلفی که داره تجربه میکنه این خطها رو برای مادرش نوشته. تا حالا نمیدونستم نفرت چجوریه، اما با این وجود که ازش متنفرم در عین حال دوستش دارم. خیلی گیج کننده است. چطور میشه از کسی متنفر بود و در عین حال هم دوستش داشت؟ من فقط آرزو میکنم که برای هر کاری که انجام داده از جمله همه دروغ‌ها متاسف باشه. این خدافزی مامان، هر چقدر که تلاش کردی اما من حالا زنده ام و زنده خواهم ماند، زیرا اکنون در محاصره افرادی هستم که مرا دوست دارند. با وجود این که مرا به معنای واقعی کلمه یتیم کردی، اما در این دنیا کارهای خوبی انجام خواهم داد. اشلی والاس. خب این پرونده هم تموم شد. پرونده عجیب غریب بیوه سیاه. حالا من نمیدونم، همین که یک خانوم میزنه چند تا از همسراش رو میکشه اسمش میشه بیوه سیاه. 100 تا پرونده بیوه سیاه داریم تو دنیای جنایی. به هر حال امیدوارم که چایتون رو با من نوشیده باشید. یادتون نره که سابسکرایب هم کنید، لایک بذارید، کامنت بگذارید، زنگوله رو هم روشن کنید تا نوتیفیکیشن ها براتون برسه. خیلی دوستتون دارم. توی قلب الی هستید. تا پرونده بعدی. بای.